بعد از گذروندن زمستون سخت سیبری تو 24 ساعت تصمیم گرفتیم که به یه مسافرت بریم. حالا بهترین مقصد کجا میتونه باشه؟ واسه کسی که اهل یه استان سرسبزه، یعنی مازندران. از اونجایی که من عاشق طبیعتم، به نظرم هیچ جایی مثل تایلند زیبا نیست. چون طبیعت بکر و استوایی با روح و روان آدم بازی میکنه. با اینکه دید بسیاری از ما ایرانی‌ها نسبت به تایلند اشغال و تفریحات شبانه است، اما واسه منی که تقریبا نصف عمرم رو اونجا گذروندم یه چیز کاملا عادیه. به هر حال با صاحبخونمون تو روسیه تماس گرفتم و گفتم آخر ما تقلیه می‌کنیم و شروع کردیم به جمع کردن وسایلمون واسه مسافرت. ساعت 12:30 شب ما همچنان داریم تمیزکاری می‌کنیم. یه قسمتی از وسایل‌ها جمع کردیم اینجاست. اینا رو باید ببریم بذاریم فردا خونه. یه قسمتش رو خونه داشتم و اینا، یه قسمتش هم میذاریم خونه خواهرش، یه قسمتش هم اینجاست. اونورم هست باز. بعد خونه رو باید صبح تمیز کنیم دیگه. وسایلامون رو جمع کردیم، خونه رو تمیزکاری میکنیم و اینا رو میبریم اونجا میذاریم تحویل میدیم میریم فرودگاه. خیلی خستم از چشام صورتم معلومه. ماشینا از صبح داره کار میکنه همینجوری میشوره. خب چند ساعت مونده به پروازمون، تقریبا 4 ساعت دیگه. همه وسیله ها رو آوردیم اینجا. الان میخوایم ببریم. زنگ زدیم بدون از این چیزا بیاد، از این مینی کامیونا هستش، ایسوزو، حالا نمیدونم چی بهش میگن، وانت نیست، از این بزرگاست که 2 قسمت بعد ببریم. یه قسمت خونه اینا واسه خونه داداشم و اینا هست، این 3-4 تا، این 5-6 تا 7 تا میبریم خونه خواهر مارینا. بعدش سریع باید بیایم خونه یه جاروتهی بکشیم و بریم فرودگاه. خیلی داره دیر میشه. این هم دمپایای منه. اومدیم میشستیم روی میز یکم غذا بخوریم. کدلته که درست کردم بارینا مثل یه چیزا واسه خوش درست کرده. این کافی هم گرفتیم. هنوز یه 3 ساعت تا پرواز داریم. غذا رو بخوریم بعد میریم چکین میکنیم. خب ما کارهای چکین رو انجام دادیم، نشستیم اینجا. وسایلامون مارینا اونوره. ما 2 تا پرواز داریم، اینجا میریم ایرکوتسک، بعد از ایرکوتسک میریم سمت بانکوک، چون ترانزیت داریم. ایرکوتسک یکی از شهرهای سیبریه، تقریبا 3 ساعت 4 ساعت هوایی، 3 ساعت 4 ساعت تا اونجا داریم. بعدش 6 ساعت هم تا از اونجا هم 6 ساعت داریم تا بانکوک. فعلا باید بشینیم 2 ساعت دیگه پروازه. خلاصه تایم سوار شدن رسیده. نفر اول وایسادیم اینجا، باید چکین کنیم. فکر کنم 4-5 دقیقه دیگه گیت باز میشه. بقیه هم تو صفن. ما همیشه وای میسیم جلو، از همه زودتر وای میسیم. چون بار داریم، سریع میخوایم بریم بار رو بذاریم. همیشه عجله داریم. از همه زودتر میخوایم سوار شیم، از همه زودتر پیاده شیم. ما رسیدیم این فرودگاه ایرکوتسک. یه 4 ساعت دیگه ترانزیت داریم.
اینجا این سری خلوته. سال قبل که می‌اومدیم اینجا خیلی شلوغ بود. نفری 4 تا صندلی برداشتیم که بخوابیم. به هر حال شبه، الان اینجا ساعت 12 شبه. یه ساعت با شهر ما اختلاف ساعت داره و 3-4 ساعت میخوابیم. البته 4 ساعت که نمیشه، یه ساعت قبلش باید بریم. از اینجا هم باید چکین کنیم، فعلا بسته است. باید بریم سوار هواپیمای بعدی بشیم. از شانسمون هم بارون گرفت. یه تیکر هم 2 تا سالن فرودگاه داره. اینجا فرودگاهش کوچیکه. سالن فرودگاه 2 تاست. بعد از اون قسمت پروازهای داخلی اینجا پروازهای خارجیه. باید میومدیم اینجا یه تیکر رو باید پیاده بیایم، تقریبا 100 متر بود. یه تیکر رو تو بارون پیاده اومدیم. خلاصه اینجا رو رد کردیم اومدیم دیگه. از اینجا باید سوار هواپیما بشیم. یک کیف هم مارینا جا گذاشت. اینجا امیگریشن رو رد میکنی، کیف بریم بزرگی رو فراموش کرد. آخه اینجا هم خیلی اذیت میکنن. سری قبلم ویدیوهای پارسال رو ببینید، میایم تو این فرودگاه نمیدونم چرا خیلی گیر میدن، به همه چی چک میکنن. نه منو، همه رو. اینو نگه داشتن، منو نگه داشتن. یکی کیف هم اونجا جا موندن. خود پلیس نفهمیدیم. خود پلیس گفت آقا این کیفتون بگم جا مونده، دوربین دیدیم. رفتیم آوردیمش. بعد پرواز سخت رسیدیم. من پیاده شیم ببینیم هوا وایستادم. از همین اینجا گرما شروع شد. خیلی گرمه. مثبت 34 امروز دمای هوا. Now we have to run for be first in immigration. We don't like to wait. خب ما الان تازه رسیدیم، باید بریم سریع از امیگریشن رد شیم، چون ما میخوایم با اتوبوس بریم از بانکوک بریم به سمت پاتایا، چون مارینا تو تاکسی حالش بد میشه، اونا حالت دعوا میشه. به خاطر همین باید تو 20 دقیقه بریم بیرون اگه بتونیم، چون جمعیت میاد اینجا فرودگاه شلوغیه. به خاطر همین باید سریع بریم. این فرودگاه اندازه شهره، هرچی میری تمام نمیشه. یکی از بزرگترین فرودگاه توی دنیا. حالا قبلا چند سال پیش جز 3 تا 4 تا برتر بود، الان دیگه رنکینگش رو نمیدونم. خیلی بود. برای نه متاسفانه اونجا واسه اتوبوس خیلی دیر بود، باید یه 2 ساعت میموندیم تا اتوبوس مثلا میگرفتیم. بعد 2 تا از این کسایی که توی هواپیما پشت سرمون نشسته بودن، همین 2 تا آقا خانم روز بودن، بهشون گفتیم بیا تاکسی بگیریم با هم شیر کنیم، مثلا نصف شما میدیم نصف شما. اونم قبول کردن، اینا میان پاتایا. یه تاکسی گرفتیم، تقریبا $50 هزینه شد. براشون نفر $25 بدیم، ولی آدرسامون فرق میکنه. اینا مثلا شمال پاتایا، ما جنوب پاتایاییم. با راننده صحبت کردم، قرار شد دارم با هم بریم، یعنی داریم میریم دیگه. اینا که اول اینا رو میرسونم بعد ما. اینجوری خیلی راحت تره. قیمتش هم با تاکسی با اتوبوس اگه میرفتیم مثلا میشد واسه 2 نفرمون یه چیزی هولوش مثلا $7 $8. حالا اینجوری تقریبا 2 برابره، ولی خب خیلی سریعتر و بدون دردسر میریم. با هر مشقتی بود رسیدیم، تو آسانسوریم. بریم اتاق رو چکین کنیم، به شما هم نشون بدم که چه جایی رو گرفتیم. ورودی خونه است، جلو آشپزخونه. با هم بریم ببینیم، منم نمیدونم.
این یه میز استودیو بچه‌ها. یه تخت هم اینجا داریم و تلویزیون. این هم که کمد واسه لباسا. تر و تمیز. اسم بوری اسم اینا. ویو رو ببینیم. اینجا ویو. بچه ویوی قشنگی داره. همش استخر رو جای باحالیه. خب بریم سرویس. آبواس توالت. خب اینجا هم سرویس توالت هم که منم واسه درست کنم. این برم که حمومه.